السلام علیکم ناظرین، ما هم دوم در اینجا در گیری برما. کنین ماشاءالله بارش هم شروع شده، بسیار زبردست موسم است. بارش هم شروع شده، میشنوین گرگر دراغ ماشاءالله بسیار خوب گرگر دراغ هم است. اینا پبلیک هم رایی طرفی کو رایی هستن. ماشاءالله میده میده بارش هم شروعه. ماشاءالله خوب گرگر دراغ است. بوری امیت بال بوری میده میده طرفی کو بوری. این نفر داره ویدیو جورنه، ما ویدیو یزیر جورنم. این ویدیو سندریر جورمونه، ما ویدیو یزیر جورمونم. نه از خود خیلی خبر نیه که در ویدیو ازمر جورمونه. اون دبل که در رفت خبر شد که ویدیو ازمر جورمونه تو تا که در رفت. اون یک نفر اینجا ششته بله بینج زوم که در شمار نشان بیدم. این از این موسم اینجوای مونه، از این الکل بارش. ماشاءالله هم گرمی هم باریشه، هم گرمی هم ده هم باریشه. ماشاءالله تیز باریش هم است. تیز باریش هم شروع شده، هم گرمی هم باریش ماشاءالله. نه دوگیام قدزمام ده، دوگیام جانی میلانمون از پس مایه هر جای مور مینار ما گوشت میدم. نه هر روزی لبا که مایم برای زی دوگیا برای زی نا خوراکه میرم. همزوی ناد از ما مخته شده. جانی میلانمون نیقدر وفادار است سگ. ماشاءالله هم گرمی هم باریشه. نه دوگیا معلوم نیه چیز دید و ویلایشی بر شد. بوری امیت بال بوری ماشاءالله خوب گرگر دراغ است. گرگر دراغ هم ماشاءالله از روک شدو ید نیست. میشنوین بوری بال بوری امیت کوپیماییم کنی، هایکینگ هم کنی. امیت ویدیو هم جور که شمار نشان بیدم. ما این درخت انجیر بیلبایی است، درخت توت. اون یک درخت انجیر دیگه تام است. دوگیار کوی کنم اینا گارد مایا، اینا بادیگارد مایا، اینا هم جان از من ایلا نمونن ماین. ماشاءالله بسیار زبردست موسمه. بوری امیت بال بوری از مو رفیقا بال یک خوب غار است. اونجا رفیقای از ما بسیار خوب ټکانه جوړ کده.
یک کمره هم جور کده. یه ایوان هم پیش دبل کد. معلوم نیه گو چیز دیده خیالی می نه. پیش رفتن گو چیز دیده خیالی می نه. پیش دبل کدن. باری شمارم همی تا پیش ببرم ما بین از غار اونجی خود گلام کشت کده. یک درخت تودم کشت کده. ایش خود درخت انجیره. باری همی تا پیش باری. او بوزه دیده اینا. بوزای مریا بال. حیوانا بوزای مریا را دیدم. زوی تا رایین. ما گفتم یکو چیز دیده اون بال بوزای مریا است. اون بال رین بال اونجی بوزه است. مورن بوز شکار مونه بوز شکار که دوره ای شده اینا. بوری بال بوری دمو ټکانه بوری بسیار زبردست ټکانه جوړ کده رفیقا. یعنی دی ټکانه رسیدی. اینجا ماشاءالله یعنی خوب دروازه زده خوب دروازه جوړ کدن. یعنی دروازه شیسته. اولا با کمره جوړ کده. یعنی لبا غار است. بوری شمارم ببرم. دروازه زیر باز کنم و یعنی اینجی لاکه. و اینجی تام یک لاک است. دبل لاکه. دیر بند کنم و ایوانام دل شست بایا. نه این شما. یا شما نیست. یا ایوانام دل شست بایا. یعنی ایلا با بوتا زده. تاکی یکو ایوانی دیگم ده نتنه. یعنی اینجی گوله یعنی درخت سرویه درخت تودم کشت کده اینجی. یعنی درختی تود است. یعنی اینجی خوب بیٹک جور کدن. یعنی اینجی بیٹک است. یعنی جای چوله‌شیه یعنی چوله جور کده این جای ششتویه. یعنی اینجی قالین اشته. یعنی لبم قالین اشته. قالین بالشته. خوب اینجی وری جور کده قالین هم اشتن. بالشت هم اشتن. یعنی اینجی غار است یعنی خوب غار اینجی خوب سنگم چندن. یعنی اینجی پایپ هم فیت کده اینجیم چوله یا یعنی بخاریش یعنی پایپ تو خیره بند کده یعنی بخاریش است. بوری ما بین غار بوری یعنی ما بین غار مادی هوی تاریک است. ات معلوم نمیده. روی غار تاریک ات معلوم نمیده یعنی بلو. ماشاءالله تیز هوا هم چلیده رهیه. بارش هم است. گرمی هم ده بارش هم است. خوب گرگور دراغ هم است. باری بیرو باری نظاره بیرور کنیم. نن بیٹک شي.
ماشاءالله خوب غاره است، اینجا معلوم نیه غاره کدام حیوانه است. اینه لوچه از اینه نمیشته اینجا برای ضرورت. اینه نظاره شهر کویته. اینه تای برماسته. زوم کده نشان بیدم شمار هین این هم برای کوپیمایی رایی است. 3 نفر بلکه برای هایکینگ کوپیمایی این هم رایی هستند. ماشاءالله بسیار زبردست موسم است، بارش هم است، خوب گرگر دراغ هم است. حیوان ده شهیکو زوم کده نشان بیدم گوسپند خیالم کی بوزه. این زوم کده نشان دادم شماره بوزه اونما تامد. نام اینجا هم داریم کوشش منو منیزی